درود به همه، خوش اومدیم به 13مین درس آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. این جلسه قرار ریموو و دیلیت کردن کلیپ ها رو آموزش بدیم. هر جا احساس کردین مطلبی جا مونده و ما توضیح ندادیم برامون کامنت بذارید تا یه ویدیو تکمیلی از اون بسازیم و لینکش رو در دیسکریپشن قرار بدیم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. برای دیلیت کردن یک کلیپ ابتدا اون رو سلکت میکنید، بعد به منوی ادیت میرید و دیلیت رو انتخاب میکنید یا از روی کیبورد شورتکات دیلیت رو میزنید. اگه از کارتون منصرف شدین و خواستین به مرحله قبل برگردین، از منوی ادیت دوباره آندو رو بزنید یا با استفاده از شورتکات کامند زد این کار رو انجام بدید. تو درس‌های قبل گفته بودیم با نگه داشتن تیلدا و سلکت کردن یک کلیپ میتونید اون رو پاک کنید بدون اینکه کلیپ‌های کانکت شده به اون هم پاک بشن. حالا اگه بخوایم کلیپ سلکت شده رو بدون استفاده از تیلدا پاک کنیم و این کلیپ لینک شده هم سر جای خودش باقی بمونه، باید از شورتکات کامند آپشن دیلیت استفاده کنیم. برای انتخاب بخشی از کلیپ باید از ابزار رنج سلکشن استفاده کنیم. بخشی از کلیپ رو انتخاب میکنیم، حالا دیلیت رو میزنیم. میبینید که مابقی کلیپ ها حرکت میکنن و فضای خالی کلیپ دیلیت شده رو پر میکنن. برای اینکه این اتفاق نیفته باید گپ بسازیم. حالا برای اینکه با دیلیت شدن کلیپ گپ هم ساخته بشه به منوی ادیت برید و ریپلیس ویت گپ رو بزنید و یا میتونید از شورتکات شیفت دیلیت استفاده کنید. برای انتخاب ابزار سلکشن میتونید از شورتکات A استفاده کنید و یا با رفتن به منوی ابزارها اون رو انتخاب کنید. حالا با نگه داشتن کامند میتونید چند کلیپ رو سلکت و بعد اونها رو دیلیت کنید. روش دیگه سلکت کردن کلیپ ها استفاده از شیفت. میتونید یک کلیپ رو سلکت کنید و در همون لاین به کلیپ انتها برید. زمانی که شیفت رو نگه دارید و این کلیپ رو انتخاب کنید، تمام کلیپ های بین اینها انتخاب میشن و به راحتی با استفاده از شورتکات دیلیت اونها رو پاک کنید. خب برای آندو کردن از شورتکات کامند زد استفاده میکنیم. دیلیت کردن در پنجره براوزر با تایملاین تفاوت داره. مثلا یک کلیپی رو سلکت کنید و دیلیت رو بزنید. لاین قرمزی که بالای کلیپ ظاهر میشه به نشانه دیلیت شدن اون هست، ولی منتها الان داریم کلیپ رو میبینیم. اونم به این دلیله که داخل پنجره براوزر کلیپ ها دیلیت نمیشن، در واقع اونها ریجکت میشن که میتونیم با کلیک کردن روی این بخش و قرار دادن شیوه نمایش پنجره پروژکت روی ریجکت ها به راحتی به اونها دسترسی داشته باشیم. حالا چیکار کنیم که یک کلیپ به طور کلی از داخل پنجره براوزر پاک بشه؟ کافیه که رو اون راست کلیک کنید و بعد موو تو ترش رو بزنید یا از شورتکات کامند دیلیت استفاده کنید. این هم از دیلیت و ریموو کردن کلیپ ها داخل فاینال کات. بریم سراغ پریمیر. دیلیت کردن داخل پریمیر به دلیل تفکیک لاین های صوتی و تصویری ساده تر از فاینال کات. میتونید به راحتی یک کلیپ رو سلکت کنید و با زدن شورتکات دیلیت اون رو پاک کنید. و همچنین اگه منصرف شدید میتونید با زدن شورتکات کامند زد آندو کنید. ما اینجا یه مجموعه کلیپ گروپ شده داریم. حالا اگه خواستیم یه دونه از این کلیپ ها رو دیلیت کنیم، با نگه داشتن آپشن میتونیم به راحتی اون رو سلکت کنیم و بعد دیلیت کنیم. اگه خواستیم تعداد بیشتری از کلیپ های این مجموعه رو دیلیت کنیم، باید همزمان با نگه داشتن آپشن یا آلت شیفت رو هم نگه داریم و بعد کلیپ های دیگه هم سلکت کنیم و در انتها دیلیت رو بزنیم. خب برای آندو کردن دوباره میتونیم از کامند زد استفاده کنیم. طبق چیزی که در درس‌های قبل توضیح داده بودیم، میتونید با استفاده از شورتکات آی و او یه محدوده زمانی رو انتخاب کنید. چک کنید که میخواید کدوم لاین ها پاک بشن یا باقی بمونن. با سلکت کردن روی این بخش میتونید این کار رو انجام بدین و با زدن دیلیت اون بخش انتخاب شده پاک میشه جز اون لاینی که غیر فعال کرده بودیم. دوباره آندو میکنیم. حالا اگه بخواید این محدوده زمانی رو پاک کنید و مابقی کلیپ ها به صورت اتوماتیک فضای خالی شده رو پر کنن، در اصطلاح به همدیگه بچسبن، باید آپشن یا آلت رو نگه دارید و دیلیت رو بزنید. در درس های قبلی روش های مختلفی برای سلکت کردن کلیپ ها یاد گرفته بودیم که ساده ترین اونها درگ کردن موس بود. حالا میتونید بعد از سلکت کردن با استفاده از شورتکات دیلیت به راحتی اونها رو پاک کنید. یا میتونید با استفاده از شورتکات کامند A تمام اونها رو انتخاب کنید و بعد دیلیت کنید، یا با انتخاب ابزار سلکشن بخش مورد نظرمون رو انتخاب کنیم، دیلیت رو انجام بدیم. دیلیت کردن داخل پنجره پروژکت هم به همین صورت هست. منتها اینجا با نگه داشتن کامند میتونید چند کلیپ رو انتخاب کنید و با زدن دیلیت اونها رو پاک کنید. این ارور داره به ما میگه زمانی که این کلیپ ها رو پاک کنیم از داخل تایملاین هم پاک میشن. برای امتحان روی یس کلیک کنید. میبینید که کلیپ های پاک شده از داخل پنجره پروژکت به صورت اتوماتیک از داخل تایملاین هم پاک میشن.
نرم افزار اینجا حواسش هست که اگه شما اشتباه کردین برای جلوگیری از خطای شما ابتدا به شما اطلاع رسانی کنه. و برای اینکه بتونید با استفاده از شورتکات شیفت چند کلیپ رو انتخاب کنید، ابتدا حالت نمایش اونها رو به صورت لیست تغییر میدیم و بعد مثلا یک کلیپ رو انتخاب میکنیم و روی کلیپ بعدی با نگه داشتن شیفت کلیک میکنیم. میبینید کلیپ های بین اون هم انتخاب میشن و بعد به راحتی میتونید اونها رو دیلیت کنید. اگه داخل تایملاین با زدن شورتکات کامند A تمام کلیپ ها رو سلکت کنید و بعد یکی از لاین ها رو غیر فعال کنیم و دیلیت رو بزنیم، باز هم تمام اونها پاک میشن. برای اینکه بتونیم یه لاین رو نگه داریم حتما باید اون رو قفلش کنیم. دوباره شورتکات کامند A رو بزنیم، میبینید لاینی که قفل شده سلکت نمیشه و اگه شورتکات دیلیت رو بزنید مابقی پاک میشن و اون لاین باقی میمونه. برای اینکه بتونید همزمان تمام لاین ها رو قفل کنید یا غیر فعال کنید، با نگه داشتن شیفت روی یکی از اونها کلیک کنید و همچنین برای باز کردن قفل ها میتونید شیفت رو نگه دارید و قفل همه لاین ها رو با هم باز کنید. اینم از دیلیت کردن داخل پریمیر. امیدوارم آموزش های ما براتون کارآمد باشه. ویدیوهای ما رو با دوستاتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید. منتظر کامنتاتون هستیم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.